این چیه؟ دوربین؟ شاهزادم درست مثل علی دوربین گذاشته. اما چرا؟ میخواد منو کنترل کنه؟ این امکان نداره. نوری! نوری! این چیه؟ این چیه خانم جان؟ این دوربینه. این تو اتاقم چی کار میکنه؟ من به خدا نمیدونم خانم جان. منم همین الان دیدم. پس از کی بپرسم؟ ها؟ کی میدونه؟ این کار کیه؟ راستشو بگو. اینو کی؟ چی شده؟ الینا؟ چرا داری سر و صدا میکنی؟ تو دوربینو گذاشتی تو اتاقم؟ آره؟ تو این کارو کردی؟ آره؟ الینا ولم کن. دیوونه شدی؟ من چرا باید تو اتاق خودمون دوربین بذارم؟ پس این چیه؟ ها؟ این چیه؟ من نمیدونم. پس کی میدونه؟ ها؟ همش دروغ بود. همه اتفاقایی که افتاد سوء تفاهم نبود. آره، همه چیو خیلی خوب فهمیدم. اون اتفاقاتی که برام افتاد همش درست بود. حبس شدنم، گم شدن گوشیم، قطع شدن تلفن خونو، الانم این. آره چرا این کارو کردی؟ بهم بگو. الینا صدا تو بیار پایین. من در این مورد هیچی نمیدونم. کار من نیست. تو هم مثل علی شوهر بدبین هستی. زن تو کنترل میکنی. اون کجا میره، چی کار میکنه، چی کار نمیکنه. الینا معذرت. کار خوبی نکردی. دیگه یه لحظه هم توی این خونه نمیمونم. از اینجا میرم. اصلا کار خوبی نکردی. من دیگه اینجا نمیمونم. लम्हा रुक वो गया जिस पल था तू रूबरू धोखा दिल को हुआ लगता था तू हूबहू